سلام، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. امروز میخوام یه چالش جدید رو شروع کنیم. چالش 10 غذا از 10 کشور مختلف و باقالی پلو با گردن غذای اول. وقت زیاد تلف نکنیم، بریم سر اصل مطلب. موادی که اول کار بهش نیاز داریم تقریبا ساده است. گردن نیاز داریم، نمک و فلفل، سیر، زعفرون، رزماری و آویشن و کره. بریم ببینیم چطور درست میشه. کمی فلفل و نمک نیاز داریم. فلفل سیاه هایی که دونه ای هستن و خودمون میتونیم آمادش کنیم خیلی طعم و بوی بهتری به غذامون میدن. برای همین من اکثرا از این استفاده میکنم. داخل گردنامون یه چند تا سیر میذاریم که طعم خیلی خوشمزه‌ای بهش بده و بوش هم میگیره. خب حالا بهش کمی نمک و فلفل میزنیم که قشنگ طعم بگیره. بعد قشنگ ماساژش بدید و به خوردش بره. حالا بهش زعفرون میزنیم. البته این اولین دور زعفرونه ها برای شروع که آمادش کنیم حسابی هم خوش رنگ بشه هم خوش‌طعم. واقعیتش این مدل پخت گردن خیلی فرق داره با گردنایی که تا الان امتحان کردید. منم اینو از یکی از دوستای خیلی خوبم یاد گرفتم. وقتی دیگه این مدل پخت رو من امتحان کردم دیگه سراغ اون پس کردن و اینا نمیرم. فعلا همین مقدار زعفرون و نمک و فلفل کافیه. بریم سرخش کنیم. به یه مایتابه بزرگ ما روغن اضافه میکنیم. دیگه این بزرگترین سایز مایتابه‌ای بود که من داشتم، دیگه همین رو انتخاب کردم. خب گردن رو میذاریم داخلش و همه طرفش رو باید سرخ کنیم. یه چند تا سیرم بهش اضافه میکنیم که همینطور داره سرخ میشه یه بوی خیلی خوبی بهش بده و طعمش رو خیلی خوشمزه تر کنه. یه کم هم رزماری بهش اضافه میکنیم و همینطور آویشن. اجازه میدیم همینطور واسه خودشون سرخ بشن. نمیدونید چه بویی را افتاده اینجا. سیر و رزماری و آویشن و روغن زیتون همیشه یه ترکیب برنده است. خیلی بوش خوبه. خب این گردن باید همه سمتش حسابی برشته بشه. این چربی هایی که برشته میشن و سرخ میشن آخرش یه چیز خوشمزه میشه که واقعا ارزش اینو داره که الان وقت بذارید و حسابی اینو برشته کنید. خب الان که حسابی همه جاش تقریبا سرخ شده من 2 تا کره میندازم. یکم با این کره ها تف بخورن و حسابی طعم این کره ها رو به خودشون بگیرن. داره سرخ میشه. من فرم روشن کردم که حسابی داغ بشه چون بعد از اینکه این سرخ شد باید بره توی. همونطور که میبینید گردن رو حسابی سرخ کردیم. حالا بهش رزماری، برگ بو و آویشن میزنیم. کنارش میذاریم که موقع پخت بوی خوبی بهش بده. من یه ظرفی رو که برای در نظر گرفته بودم 2 تا کاغذ روغنی گذاشتم که حسابی داخل کاغذ روغنی رو بپیچمش. یه چند تا برگ بو اضافه کنیم. آویشن یکم بیشتر میریزم چون من طعم آویشن رو خیلی دوست دارم. حالا بهش ادویه هامون رو اضافه میکنیم. ادویه هایی که من استفاده میکنم پودر پاپریکای دودی، ادویه خورشتی، زردچوبه و تخم گیشنیز هستش. من یکم نمک و فلفل دیگه میزنم چون من یکم خوش نمک میخورم غذا رو. حالا بهش زعفرون رو اضافه کنید.
به نظر کافی میاد. من بهش کرم اضافه میکنم که اینو داره میپزه، همینطور یکم هم حالت سرخ شده بهش بده و اون طعم خوب کره رو بهش بده. یکم اینا رو ماساژ میدیم که همه طعما با هم قاطی شن، بعد میذاریمش دیگه داخل فر. حالا سعی کنیم اینو ببندیم. دیگه آماده شد، فقط کافی بذاریمش تو فر، یه 4 ساعت بهش زمان بدیم حسابی این گردن بپزه. آخرش یه گردن خیلی خوشمزه به ما تحویل بده. تا گردنمون داره آماده میشه، ما هم یه سس خیلی خوشمزه واسه کنارش آماده میکنیم. این سس خیلی ساده است، در عین حال خیلی خیلی خوشمزه است. مواد این سس خیلی ساده است. 2 تا پیاز خیلی درشت نیاز داریم، حتی اگه بیشتر هم باشه خوشمزه تره. اگر شما از پیازهای کوچیکتری دارید استفاده میکنید حتما تعدادش رو بیشتر کنید. آلو نیاز داریم، رب انار خیلی ترش نیاز داریم یا رب آلوچه، هر کدوم که در دسترستون بود، و کمی هم رب، و البته نمک و فلفل هم بهش اضافه میکنیم. یکم روغن زیتون میریزیم. حالا پیازامون رو میریزیم و اجازه میدیم کاراملی بشه. ما یه پیاز کاراملی نیاز داریم واسه این سس. حالا که پیازامون کاراملی شدن و بوی زخمش گرفته شد، بهش آلو رو اضافه میکنیم و همین مرحله بهش رب و رب آلوچه یا رب انارتون رو بهش اضافه کنید. یکم بهش نمک و فلفل میزنیم، یکم زعفرون، فقط برای اینکه یه عطری بهش بده و یکم هم رنگ بهش بده. حالا نوبت اضافه کردن آبه. درشو بذارین یکم بپزه. من باقالی‌ها رو جدا میپزم، حدود 20 دقیقه کافیشه. یکم نمک داخلش بریزیم. خب باقالی‌ها روش کف میکنه، این کف روش رو بگیریم. خب من حالا برنج رو میذارم بپزه. من دیگه برای آبکش کردن این کار نمی کنم که اول آبو بذارم جوش بیاد بعد برنج رو بهش اضافه کنم. بعضی وقتا برنج و آبو با هم میریزم، به نظرم واقعا زیاد فرقی نداره. مخصوصا من با برنج باسماتی منظورمه. برنج ایرانی پختش فرق داره. خب الان به نظر میاد وقتشه که آبکشش کنیم. شوید رو خورد کردیم، برنج رو آبکش کردیم، باقالی رو هم آبکش کردیم. میخوایم یه تهدیگ نونی بذاریم و بعدش برنج رو بذاریم دم. یکم روغن میریزیم، بعد با این فرچه ها همه جا پخشش میکنیم. من برای تهدیگ یکم کنجد استفاده میکنم. حالا یکم زعفرون بریزیم. حالا نونی که برش زدم به اندازه تهدیگ رو میذارم اینجا. بعد یه لایه برنج میریزم، یکم باقالی میریزم. حالا شوید رو بهش اضافه میکنم. حالا همینطور لایه لایه ادامه میدم تا برنج و باقالیا و شوید تمام شن و این قابلمه پر بشه. اینم از باقالی پلو با گردن. یعنی انقدر این بوش خوب شده، خودش هم خوشگل شده، بی صبرانه فقط منتظرم مزه‌شو بچشم. موقعی که داشتیم گردن رو سرخ می‌کردیم میگفتم اینا باید خوب سرخ شه. این کریسپی شدنش
یه چربی کریسپی خیلی خیلی خوشمزه میشه. دهنم همین الان آب افتاد. آخه تو این تهدیگو ببین این لایه روش واقعا یه چیز عجیبیه. یه چیزی مثل تهدیگ بره، تهدیگ گوشت. خیلی چیز خوشمزه‌ایه. ببینید چقدر خوب پخته که این استخون از گوشت کاملا جداست و چقدر راحت این گوشت از هم باز میشه. به به چه بویی هم داره. خب دیگه وقتشه که بریم امتحانش کنیم ببینیم چطور شده. یه تیکه از این ور میداریم. این سس خوشمزه‌مون ببینید چی شده. اصلا این گوشت تو دهن آب میشه. اولین بار بود من یه قاشق غذا رو به این سرعت خوردم. خیلی خوشمزه است، عالیه. واقعا جاتون خالی. خب تهدیگش هم امتحان کنم. ببینید این همون قسمت کریسپیه که سرخش کردیم که به اینجا برسه. به نظرم خوشمزه ترین قسمتش اینجاست. خب خیلی ممنونم که امروز با یه چالش جدید با من همراه بودید. یه باقالی پلو با گردن خیلی خوشمزه با هم درست کردیم. حتما تو خونه امتحانش کنید، خیلی خوشمزه است. لطفا اگه ویدیو رو دوست داشتید واسم یه کامنت بذارید و لایکش کنید. اگه منو هنوز سابسکرایب ندارید خیلی خوشحال میشم که منو حمایت کنید و سابسکرایب کنید. تا بعد.